شاید بپرسید چرا پمپ بنزین؟ امروز آقای پزشکیان فرمایش کردن که حتی آب را به قیمت بنزین به شما نمیدهند. درست فرمایش کردن ایشون. ای پلاس 91، اسپشیال 95، سوپر 98. میدونم مطمئنن آقای پزشکیان، حتی اصطلاحش هم به گوشت نخورده. در امارات متحده عربی بین 2.6 تا 2.8 درهم امارات. خوب گوش کن لعنتی، من به جای 90 میلیون جمعیت ایران داره با شما صحبت میکنم. امیدوارم این ویدیو رو ببینید. دقیقا شما درست میگی، آب رو به قیمت بنزین به مردم نمیدن، ولی تو کشوری که بنزین بین 60 تا 80 هزار تومان فروخته میشه، در امارات متحده عربی، همون عددی که گفتم، بین 2.6 تا 2.8 درهم امارات، حقوق یک کارمند بین 20 تا 25 هزار درهم اماراته، یعنی حدود 600 تا 750 میلیون تومان. حقوق یک کارگر ساده حدود 2000 درهم اماراته، یک کارگر ساختمانی. آره خوب توجه کن لعنتی، من به جای همه مردم ایران داره با تو حرف میزنم. ضمناً یه سوال، تو قرار بود اگه نتونستی خداحافظی کنی، همه ملت ایران میگن نتونستی لعنتی، چرا نمیذاری و بری؟ چرا دست از سر مردم ایران بر نمیدارید؟ بس دیگه خجالت بکشید، گورتون رو گم کنید از اون مملکت. شاید یکی بعد از شما بیاد و بتونه به داد این ملت برسه.